نه فقط ظاهرش بلکه توش هم همه چی این اپل واچه، همه ویژگی اپل واچ رو داره، فقط هم 2 تومن قیمتش. باور کردنی نیست ولی میتونی تستش بکنی. سلام فیلاتلی عزیز، ساعت لبور اینجاست. ساعت شبیه اپل واچ اولترا که احتمال داره تو فروشگاه ها خیلی از فروشنده ها جمله اول ویدیو رو بهتون عیناً بگن این ساعت نه فقط شبیه اپل واچ اولترا بلکه ویژگی هاش، آپشناش، کیفیتش و همه چیش عین اونه. پس بهتره که با یه هزینه خیلی کم این ساعت رو بخری. هدف این ویدیو اینه که این سوال و این موضوع رو تا آخر ویدیو بررسی کنیم، ببینیم که غیر از ظاهرش بقیه چیزا شبیه هست یا نیست و چه کیفیتی داره. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینید 2 تا خواسته دارم. یکی اینکه ویدیو رو همین الان لایک کنید و یه کامنت بذارید. کامنت همین باشه که به نظرتون ارزش داره که یه کالای فیک رو با قیمت پایین‌تر بخریم یا نه ترجیح میدید کالا برند درست حسابی باشه ولی آپشن‌ها و ویژگی‌هاش کمتر باشه. ساعت از دستم باز کردم و میریم سراغ طراحیش. از نظر ظاهری واقعا شبیه اپل واچ اولترا. شکل و نوع قرارگیری دکمه ها، حتی اون خط نارنجیه، دکمه نارنجی این سمت، محل قرارگیری اسپیکر، بند اوشنی که روی خودش هست و حتی ابعاد و سایزش و یه کوچولو هم باید بهتون بگم که وزنش هم نزدیک اپل واچ. پس در ظاهر واقعا اون حس اپل واچ اولترا به شما میده و قابل تشخیص نیستش که این یه اپل واچ کپی هست. صفحه‌ش هم که روشن میکنید میبینید که حاشیه کمی داره، این اپل واچ اولترا و سایز خیلی بزرگی داره صفحه نمایش و واسه اونایی که ساعت بزرگ دوست دارن واقعا جذابه. اما بریم دیگه نگاه نزدیک‌تر بهش داشته باشیم. از جنس بند شروع کنیم که خیلی پلاستیکیه و واقعا کیفیت خوبی نداره. پلاستیک بودنش حتی تو ذوق میزنه. میام روی جنس بدنه و متریال بدنه که شبیه فلز طراحی شده و فلز هم هست اما کیفیت پایینی داره و اینا رو یکم بهش دقت کنید میتونید متوجه بشید. پشتش شبیه بازم اپل واچه و اینجا هم کپی برداری خوبی انجام داده. ولی دیگه بذارید بریم تو دل صفحه نمایش. صفحه نمایش از نوع IPS. اینجا تفاوتش خیلی با اپل واچ اولترا واضحه به خاطر اینکه اون کیفیت صفحهش خیلی غیر عادی خوبه و این صفحه با اینکه بد نیست و تو رنج 2 میلیون تومان صفحه خوبی هم حتی میتونه باشه ولی دیگه قابل مقایسه با اپل واچ اولترا نیست. یه مقداری در از پیکسل نوشته ها مشخصه که این ضعف بزرگ صفحه نمایشه ولی نورش خیلی زیاده، نورش خوبه، اوکیه، رنگش هم اوکیه و از این بابت مشکلی نداره. به نظرم عیب یا باگ صفحه نمایش همون حالت پیکسل توی بعضی نوشته هاست که دیده میشه. خب تو منوهاش وقتی میچرخیدم علاوه بر اینکه لمسش رو داشتم تست میکردم نکته جالب واسم این بود که خیلی جاها سعی کرده که اون ظاهر اپل واچ اولترا رو کپی بکنه. یعنی به لحاظ نرم افزاری هم اومده یه سری کارا رو کرده برای اینکه این حس اپل واچ بودن رو به شما بده و این کارم تونسته تا حدی انجام بده. البته میگم تا حدی، چرا؟ به خاطر اینکه تو لایه‌های اول یا صفحه‌های اصلی شاید این کارو کرده باشه ولی خب تو جزئیات نتونسته عین اون گرافیک‌ها رو طراحی بکنه و با اون کیفیت، با اون تنوع بتونیم تو بخش‌های مختلف ما داشته باشیم و دیگه هرچی بیشتر تو منوش دقیق بشید احساس میکنید که نه یه تفاوت‌هایی هم داره و دیگه همه جاش عین اون نیست. شکل قرارگیری آیکونا تو منو اصلیش هم 8 حالت مختلف داره. هم شبیه سامسونگ میتونید بذارید، هم شبیه اپل واچ و مدل‌های مختلفی هم داره. خیلی جالبه و میتونه یه پوینت مثبت باشه که زبان منو رو میتونید فارسی بذارید. من تا حالا ساعتی رو بررسی نکرده بودم که بتونید منوشو زبانشو عوض کنید. ولی یه چیز عجیب و غریب اینه که تو حالت اینکه منو رو انگلیسیه وقتی پیام فارسی میاد حروف در هم بر همه و اونجا شما نمیتونید نوتیفیکیشن پیام فارسی رو درست بخونید. یعنی حتما باید منو رو بذارید رو زبان فارسی. یه چیز جالب دیگه هم اینه که میتونید از این ساعت به عنوان اسپیکر استفاده کنید. قضیه اینطوریه که میتونید تو اینستاگرامتون وقتی دارید میچرخید صدا از گوشیتون پخش نشه، از این پخش بشه، یکم بلندتر بشه، یا میتونید با آهنگ بذارید. حتی حالا خیلی کیفیتی نداره ولی میشه این کارو کرد. 2 تا ویژگی عجیبشو گفتم، بریم سراغ بقیه آپشن‌ها و ویژگی‌هایی که داره. این ساعت قابلیت مکالمه داره و باید بگم که تو این رنج قیمت کیفیت میکروفونش و کیفیت اسپیکرش برای مکالمه واقعا خوبه. یعنی کاملا یه مکالمه با کیفیت رو شما میتونید داشته باشید. البته تو این رنج قیمتی دارم صحبت میکنم. تعداد واچ فیس هایی که داره زیاده، از این حالتهای انیمیشنی هم داره، کاستوم هم میتونید بکنید و خلاصه دستتون بازه تو انتخاب واچ فیس. حالا که بک‌گراندش اون چیزی که دوست داشتید گذاشتید، زنگش هم بهتون بگم میتونید عوض کنید. بین 4 تا مدل مختلفی که داره یکی رو انتخاب بکنید و اونو بذارید زنگ ساعت. اما یه چند تا ویژگی آپشن هم داره که من میخوام بهتون بگم خیلی روش حساب نکنید. مثلا شرکت میگه این IP68، من بهتون میگم خیلی روش حساب نکنید. مطمئنا اینقدر مقاومت در مقابل رطوبت و گرد و غبار
کار نداره. یا اینکه توی ویژگیاش و توی آپشنایی که داره میتونه فشار خون رو اندازه‌گیری کنه، ولی من بهتون میگم که این فشار خونی که اندازه‌گیری میکنه مطمئناً و دقیقاً عددی که میخواید نیست، یعنی عدد فشار خون شما نیست. پس خیلی بهش توجه نکنید. یه طرح گرافیکیه و یه آپشنی که الکی گذاشته تو منوش. 4 تا از حالت‌های ورزشی که داره مثل دویدن و اینا همراه با جی پی اس اندازه‌گیری میشه، واسه همین داده‌هاش دقیق‌تر و حرفه‌ای‌تره. بقیه حالت‌های ورزشیش خیلی حرفه‌ای نیست، یعنی فقط بر اساس ضربان قلب شما میاد مصرف کالری رو حساب میکنه. حتی اگه انتخابشون کنید خیلی داده و آپشنی هم توش نداره، فقط تایمر شروع به ران شدن میشه و اونجا ضربان قلبتون و مصرف کیلوکالری بدنتون رو نشون میده. ولی خب تعداد این حالت‌های ورزشیش کم نیست، کلی حالت ورزشی داره که میتونید بین اونها انتخاب کنید، ولی در عمل همشون انگار تایمره فقط داره کار میکنه و ضربان قلبه. خیلی به نظرم الگوریتم‌ها نمیتونن حرفه‌ای و دقیق باشن واسه اینکه مصرف کالری بدن شما رو دقیق محاسبه کنن بر اساس اون ورزشی که دارید میکنید. یه جورایی فقط اسم ورزش‌ها رو گذاشته. پس بریم تو اپلیکیشن هم سنسورهای دیگه‌ای که داره رو بررسی کنیم، هم دقت یکی از سنسورهاش رو شروع کنیم سنجیدن با وسیله‌ای که خودمون اینجا داریم و با ما همراه باشید. اسم اپلیکیشن لوره، هم تو اپ استور هست هم تو گوگل پلی یا پلی استور و وقتی واردش بشید مثل بقیه اپلیکیشن‌های ساعت 4 تا اسم اصلی این پایین داره. تو صفحه اول شما میتونید رکوردهای دست کیفیت خوابتون رو ببینید، رکوردهای ورزش و تحرکایی که داشتید رو ببینید، مصرف کالری و در نهایتش ضربان قلب، فشار خون و همینطور نوار قلب. چیزای خیلی عجیب غریبه، یعنی نوار قلب دیگه واقعا عجیبه که داره. فقط اپل واچ ادعا میکنه داره، اونم که تحریمیم ما، ولی این ساعت هم میگه داره. حالا بذارید ما تست در از اون قسمتی که میتونیم انجام بدیم، اکسیژن خون و ضربان قلب. با این دستگاه پزشکی میخوام یه مقایسه بکنیم، ببینیم که چقدر نزدیکه یا دوره و اینطوری بسنجیم که اصلا سنسوراش واقعا درست کار میکنن یا نه. ساعت روی دستم و این دستگاه اندازه‌گیری ضربان قلب و اکسیژن خون روی انگشتم. حالا میخوایم اندازه‌گیری کنیم و ببینیم فرقشون چقدره. همینطوری که الان دارید میبینید 73 نشون میده و این 85 نشون میده، یعنی حدود 12 تا تفاوت و این خیلی عدد بزرگیه برای ضربان قلب و مطمئنا تاثیر میذاره توی محاسبه همه ویژگی‌های دیگه. توی اکسیژن خون چند بار من اندازه‌گیری کردم، در حالی که این همیشه عدد ثابتی مثل 94 و 95 رو نشون من میداد، ولی این 98 99 حتی 93 و نوسانش خیلی زیاد بود و همین عدد رو نشون میداد. واسه همین احساس میکنم نمیشه روی فعالیت طولانی مدت ورزشی روش حساب کرد برای محاسبه اکسیژن خونمون. میگن مشک نمونه خرواره. حالا که این دوتا سنسورش دقت خیلی بالایی نداشت و تفاوت ما داشتیم، فکر نمی‌کنم بتونیم روی بقیه داداش مثل نوار قلب و فشار خون یک کم استناد بکنیم و به نظر من خیلی نباید بهشون توجه کرد. تو پنجره دوم که نوشته اسپورت، اون 4 تا حالت ورزشی که به کمک جی پی اس اندازه‌گیری میکنه رو شما اینجا دسترسی دارید که میتونید از اینجا استارت رو بزنید، رو نقشه مسیری که رفتید رو ببینید، ولی بازم بهتون میگم که مصرف کالریش خیلی دقیق نیست و با بقیه نمیتونید بسنجید. البته اینجا ویژگی دیگه مثلا تعداد قدم‌های برداشته شده و سرعتتون هم میتونید ببینید. قسمت آخر هم یه سری تنظیمات و یه سری آپشن‌ها که داره، مثلا خب گیم داره یا مثلا میشه ریموت گرفتن عکس بشه به عنوان شاتر عمل بکنه و مثلا آب و هوا رو واسهتون نشون بده و اینجور چیزا که اینجا میتونید تنظیم کنید. باتریش 450 میلی آمپره، ولی خب 450 میلی آمپر یعنی چقدر دووم میاره؟ من بهتون میگم 2 ساعت باش کار کنید تقریبا 30% شارژ باتریش میاد پایین و نشون دهنده اینه که ماکسیموم 1 روز میتونید ازش استفاده کنید. به سبک اپل واچ اینجا هم کپی کرده و مثل اپل واچ یه باتری افتضاح داره. خب میکروفون که داره، شما میتونید دستور صوتی هم بهش بدید و سیری و دستور صوتی دیگر رو پشتیبانی میکنه. با نگه داشتن این دکمه هم فعال میشه. تو جمعنده هیلاتلی باید بهتون بگم اگه قصد خرید یه ساعت هوشمند خوب با ویژگی‌های مناسب با دقت بالا توی سنسورها و ویژگی‌های ورزشی دارید، بهتره که سمت این ساعت نرید. اما اگه میخواید یه ساعت هوشمند بخرید که ظاهر مناسبی داشته باشه، در حد نوتیفیکیشن کارهای جزئی کارتون رو راه بندازه و مکالمه هم بتونید باش بکنید، با 2 میلیون تومان ساعت مناسبیه که میتونید تهیه کنید. دمتون گرم که این ویدیو رو تا اینجا دیدید و خیلی خوشحال میشم واسه دوستایتون که طرفدار اپل واچ‌های اولترا فیک هستن این ویدیو رو بفرستید تا یه راهنمایی باشه براتون.